هر نوازنده گیتاری باید اینو بدونه که استایل صحیح دست راست و دست چپش باید به چه شکلی باشه. اگه همراه هم باشی آخر ویدیو یک سورپرایز خیلی خفن برات دارم. دوست من، قبل از اینکه این ویدیو رو ببینی اگر اطلاعات کاملی راجع به طرز صحیح گرفتن گیتار و نشستن پشت گیتار رو نداری، روی این لینکی که روی صفحه ظاهر شده کلیک کن و اون ویدیو رو کامل ببین. نوازندگی گیتار رو به دو شیوه انجام میدیم. روش اول با استفاده از پیک و روش دوم با استفاده از انگشتای دستمون که به دو سبک پیک استایل و فینگر استایل تقسیم بندی میشن که من خودم نوازنده سبک پیک استایل هستم و گیتار رو از اول با سبک پیک استایل شروع کردم، ولی سبک فینگر استایل هم سبک فوق العاده ای هستش. اینطور نیست که بگیم مثلا پیک استایل بهتر یا فینگر استایل، هر کدوم قابلیت‌ها و کارایی خودشون رو دارن. خب حالا میخوام استایل صحیح دست راست در سبک فینگر استایل رو بهتون یاد بدم. قبل اینکه بریم سراغ اون استایل، شما به نظرتون سبک فینگر استایل جذاب‌تره یا پیک استایل؟ تو کامنت‌ها حتما برام بنویسید. استایل صحیح دست راست به این شیوه هستش که بهتون توضیح میدم. دوستان دست ما در حالت طبیعی مچ دستمون به این شیوه هستش. مچ دست ما اینجوری نیست، اینجوری هم نیست. پس ما دستمون باید به این شیوه باشه. حالا چیکار می‌کنیم؟ این قسمت ساعد دستمون رو قرار میدیم مماس با بریج، به این میگم بریج گیتار، و شستمون، شست دست راست یا حالا چپمون رو دقیقاً قرار میدیم روی این نقطه، روی سیم ششم. برای اینکه به سیم‌ها 1 تا 5 ضربه بزنیم، هنگامی که می‌خوایم به سیم 6 ضربه بزنیم، دستمو به بدنه گیتار تکیه میده. ولی دو تا نکته‌ای که خیلی رعایت نمی‌کنم و این باعث آسیب دیدگی دستشون میشه. اینه که اولیش، این دست نباید به این شیوه قرار بگیره. خب این اشتباه هستش دوستان. دست ما باید اینجوری باشه، چون اگر ما دستمون رو به این شیوه بذاریم، مچمون به این شکل رو به بیرون میره و این باعث میشه که نتونیم درست نوازندگی کنیم و دچار اشکال میشه کارمون. ما باید ساعدمون رو دقیقاً اینجا قرار بدیم، شستمون رو روی این نقطه و شروع کنیم به نوازندگی. میخوایم طریقه ضربه زدن به سیم ها رو یاد بگیریم. دوستان ما ضربات پیکادو رو به این شیوه میزنیم که یه قسمتی از بند اول انگشتمون و با ناخن انگشتمون، ناخن‌های انگشتتون هم نباید زیاد از حد بلند باشه، به اندازه استاندارد که فکر کنم 2 یا 3 میلیمتر هستش. بهتون گفتم اول استایل دستمون رو درست می‌کنیم به این شکل. می‌خوایم به سیم 1 ضربه بزنیم با قسمتی از بند اول انگشت که توضیح دادم و ناخنمون به این شکل. ما وقتی ضربه زدیم بلافاصله بعد از ضربه انگشتمون رو تکیه میدیم به سیم بالایی. بعد همینطوری انگشت بعدی. ضربات رو باید یکی در میون بزنید، نباید 2 بار پشت سر هم با این انگشت ضربه بزنید یا 2 بار پشت سر هم با این انگشت. یکی در میون. حالا سیم دوم، سیم سوم، سیم چهارم و سیم ششم هم که گفتیم که دست تکیه میده به اینجا. خب نکته بعدی که گفتیم میخوایم راجبش صحبت کنیم، استایل صحیح دست چپ هستش. بچه‌ها ما حتما این نکته رو باید رعایت کنیم که ناخن‌های انگشت دست چپمون کاملا کوتاه باشه و همین شیوه که مشاهده میکنید. اگه بلند باشه ما نمیتونیم درست انگشت گذاری انجام بدیم. استایل صحیح هم به این شیوه هستش که انگشت 1 پشت فرت، انگشت 2 وسط فرت، انگشت 3 وسط فرت و انگشت 4 به این شکل گرد روی فرت قرار میگیره. حالا یا انتهای فرت یا میانه فرت، فرقی نداره. پس ما این استایل صحیح رو باید در انگشت گذاریمون رعایت کنیم. دوست من اگر تا اینجا از دیدن ویدیو لذت بردی، لطفاً کانال منو سابسکرایب کن، زنگوله کانال رو بزن تا نوتیفیکیشن ویدیو برات ارسال بشه. اما سورپرایز این ویدیو که بهتون گفتم، دوستان ببینید ما موقع انگشت گذاری یه نکته هست که خیلی بهش اینو توجه نمیکنن، اینه که ما نباید فرم انگشت گذاریمون به این شکل باشه، ما باید فرم دستمون به این شیوه باشه. اینو همیشه سعی کنید توی استایل دست چپتون جا بندازید که انگشتاتون باید دقیقاً به این شیوه حرکت کنن، نه به این شیوه. وقتی ما به این شیوه حرکت میکنیم، انگشت 3 و 4مون خارج میشن از پوزیشنی که دارن و این نوازندگی رو برای ما سخت‌تر میکنه و این سورپرایزی بود که بهت گفتم و مطمئن باش رعایت کردن این نکته نوازندگیتون و یا انگشت گذاری دستتون رو دگرگون میکنه. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودی. امیدوارم از این ویدیو استفاده کنی، از نکاتی که گفتم. اگر دوستان ویدیوهای قبلی کانال رو ندید حتما برید ببینید و اینکه کانال منو هم حتما به دوستان خودتون معرفی بکنید.